نمک جانی صورتگیر بیا و صورتم گیر تازه شویم رو شانه زنم مویم رو پشم کرته اطلس شود دخته قدرس با مویم پیرته بندم خاموش استم یا خندم اکای من در خدمت میفرستم این صورت دیده گوید اکایم کلان شده است اکایم خواهم آور زاچه یک زاچه ای زیباچه روی چون کلچه دارد دو تا کاکلچه دارد چشمانی کبودی آن خوش روی و کلان کلان گپ میزند این زاچه ای داناچه اینقه میگوید گویا مرا میجوید از برایش با هوس دزم کرته ای اطلس پیلته بسته به مویش نگاه کنم برایش گویند مرا چو زاد مادر پیستان به دهان گرفتن آموخت شبها بری گوهره من بیدار نشست و خفتن آموخت یک حرف و دو حرف بر زبانم الفاظ نهاد و گفتن آموخت شبها بر گوهره من بیدار نشست و خفتن آموخت یک حرف و دو حرف بر زبانم الفاظ نهاد و گفتن آموخت پس هستی محض هستی است تا هستم و هست دارمش دوست تماشا کن تو ای همدم درخشان تاجیکستان شد بهاری پر ز نور و باغ و بستان تاجیکستان شد در این دوران زیبای درخشان و حیات خوش مکان جاویدان و بختیاران تاجیکستان شد زی محصول فرح بخشی نهال نخته ذاتی حضور جان دستای غزلخان تاجیکستان شد دوستی عزیزی من کتاب با او نمانم سر حساب سرچشمه علم است و ناب عقلم فزاید آب و تاب خوانم ورا شام و سحر گیرم زی او معنی سر علم جهد از بحر و بر هر حرف وی دور و گوهر جانم گیرد از او حضور چشمی دلم بکشاده نور فکر جهد بر من غرور همه جهد عقل و شعور سربلندم در زمینی پربراری کهسار تا ابد باشم ادای نوبهاری کهسار وادی پرفیض کشور از نسیمش کامران ابتدای رد برف و چشمساری کهسار دیده ام سود و زیان در حیاتی خیشتن لیک زشتی را نداند در دیاری کهسار قدر انسان از برای نسل آدم بهاست خوبتر دانند این را در دیاری کهسار خوش دیدم که می براید بر تماشای جهان آفتاب از قله های نقره‌باری کهسار مرحبا ای جان بهاری بهره بخشی دلنشین از قدومت می شکوفد در چمن گل نازنین سبزه از بارانی گرمت می دمد خوش در زمین صدقه هر قطره درواری بارانت بهار هرگه می آیی تو اندر گلستان اندلیب می سراید می رسد فورم به گوشی ما عجیب کیفی افزون می شود ما را ز فیضی تو نصیب صدقه ای صفتی شیرینی اندلیبانت بهار بر خلایق شفق آورد در جهان ادگاهی تو می نماید در نظر یک روز هر یک ماهی تو چون که فصلی دلکشایی شادی را می خواهی تو صدقه فصلی شرفمندی نمایانت بهار می شود از نوری پاکت باغ و بستان بهره‌مند
شهر و صحرا و دیهات و هم گلستان بهره‌مند، هم تمامی بیشه و کوه و بیابان بهره‌مند، صدقه گرمی لطفی حسنی تاباند بهار. کجا رفتی انور جان؟ صحرا رفتم مادر جان. چرا رفتی انور جان؟ که آوردم مادر جان. که چی لازم انور جان؟ بگفتی هم مادر جان. کجا رفتی انور جان؟ دریا رفتم مادر جان. چرا رفتی انور جان؟ آب آوردم مادر جان. آب چی لازم انور جان؟ بگفتی هم مادر جان. گاوی الو شود سیر، خرمه شود پوری شیر، خرمه شود پوری شیر، مسکه کنه مو پنیر. کی میخورد انور جان؟ من و شما مادر جان. گل کن همیشه ای وطنی ما، تو دل ربایی، ای گلشنی ما، تو دل کشایی، برای مایان مهربان مادر داودی دبستان، کتاب و دفتر خواند گفتی علم و هنر را، باشد گفتی عالم و دانا، دنیای نو را سازندگانت باید که دائم اعلا بخواند. پندیت را ما داریم در گوش، اصلا نسازیم آن را فراموش. گل کن همیشه چون باغ و بستان، بشکاف همیشه ای بخت انسان. کلچه چرا شیرین است، بایی بایی چی مزه دارد، این کلچه جزه دارد یا از مویز باشد که انسان لذیذ باشد. هی طعمی نغز دارد این بلکی مغز دارد، یا روغنش که زرد است انسان با مزه کرده است، یا اوردش که اعلاست در کمی کس چو حلواست. سیریا که در خمیر است شوریده ایزی شیر است، رنگش چی به نور است گپیا که در تنور است، بویش چی کس مپرس است یا هیزومش زیبورس است. مانده است علاوه مانش یا از علاوه جانش، این حسن کلچه از چیست بینش که کلچه پس کیست. از جهانی کودکی گویم شما را السلام، با نوای رودکی گویم شما را السلام. لفظی ما لفظی شیرینی مادری است، با زبانی مادری گویم شما را السلام. دوام عمری مادر آرد هوای نمناک، بردی موغم بوی خاک، بوی یکی خاکی وطن، به حسن مشکی خوتن. خاکی وطن درمانم، درمانی درد جانم، بخیر منی تلوهم بسدها باغ ایران. هرگز نمیدی هم من قذبه خاکی وطن، زیرا در آغوش خاک، در آغوش خاکی پاک، مادر جانی من خفته درد دلش نگفته. مادری به دل خانم جانی رازش میدانم، دوام عمری اویم مثلش غزل میگویم. بر شما از روی سربخشی زرفشان السلام، از صفای روی سرمشتی بدخشان السلام، از خوجنی باستان و ملک ختلان السلام، از تمامی تاجیکان و تاجیکستان السلام. شعر درباره خاله. شم خاله کلانم آمد، روی دستش نان آمد، او به مثل مادر جون از در اومد خندان. بوسیده از روی ما، از چشم و ابروی ما، کرد از مادرم گیله، های گیله و جن گیله، گیله هویت بدیده، خاله جونی رنجیده، غمگین مشو خاله جون، خودم که شوم کلان. شما سحر میبینی میروم خاله بینی. کسی ایمان میتازد از دیدنم مینازد، شادان برم که آید که شعری من سرایت. مهینه بانوی ما
نوری دو چشمی ماما مثل خودم را یکیست پیوسته ابر یکیست مانندی من در خانه که با قلم دوگانه نمیدانم گویم راست مهینه بانو ایماست قلم زیبد به دستش اسمه به چشمی مستش شیرین ناز و ادایش فورم بود صدایش مرا که می خنداند ازم که می رهاند نمیماند شویم پیر باشم یک لحظه دلگیر که با رقص و با جوان میکنند ما را جوان جان و جهانی ماما مهینه بانو ایما گهواره زرنگار دارد صد نقش و نگار نقشی باغی پر از گل نقشی لاله و سنبل حتی دارد گهواره نقشی ماه و ستاره آن را ساخته خورشید از چوب درختی بیت بر خاندان شما طفل آید به دنیا از برای گهواره تا نشود آواره تواجان آید دوان به ده باغ میدان نامین استای زر در دهه ما مشهور استا خورشید دورید گرد 10 انگشتش 10 هنر ای گهواره می سازد دهه ازم می نازد تبی تابستان بلند از کوه و دشت و صحرا ره می کشد با شتاب تا آب سرد دریا مانند زنگی پسر سر و رویش سیاه است از گردن و شانه ها تا زانویش سیاه است اگر وی را بشویند برف و رخشای دریا سیاهی اندامش نمی شود پاک اصلا تیرماه چون بیاید باران بیارد از دور تابستان را بشوید تازه کند چون بلور یک گربه زردک بود شوخ و کوچه گردک بود دایم در کوچه میگشت همراه چوجه میگشت روزی گفت ای چوجه در دل زده است این کوچه دلکش عالم همیشه به سیر و گشتی بیشه چوجه گفت راهش دور رفتن ندارد ضرور آنجا پلنگ و گرگ است شیر و فیل بزرگ است گربه گفت گویلی تو قورباغه چویلی تو همراه تو من هستم گربه پیلتن هستم مرچه ای مرچه مایده یکی زرچه از سر زیری بوری چرا خانه می آوری از پی یک دو دانه برم به خانه در روزی که تابستان خورم همی زمستان آریک ای آریکی خبرایک سفر از سحر کردی کجا تو سفر کردی روم به سوی صحرا آوردم شهدی گل را در روزی که تابستان خورم همی زمستان سنجابک ای سنجابکی کم خوابک اینقدر مشتابی اینقدر چی میکوبی مغز برم به خانه از شاخه یک دو دانه در روزکی تابستان خورم غم زمستان خرگوشک ای خرگوشکی خاموشک تو هم مشغول کاری در دستک چی داری سبزی دارم و کرم به خانه هم میبرم در روزکی تابستان خورم غم زمستان چوجه برک از سحر چوجه ها را میکوبد همه جا را میکوبد نمییابد چوجه ها رنگی زمین چوجه ها رنگی آبند زیری بوته را ببین چوجه ها همه خوابند از سی برگه و حلبه زیری سر بالین دارند از یونچقه و قوقو زیری پا قالین دارند چوجه ها به ترتیب نه غوغا نمی برارند چوجه ها به صاحب نه چوجه ها صاحب دارند چوجه برک از سحر چوجه ها را میکوبد تا بگاه کوبد اگر هرگز او نمییابد سفینه جان زود از جهت خیز حولی را رب بگوها آبته سفینه جان زود بدک عوف کن دو هم گوش نماند آش پواف کن سفینه جان زود یک پاره نانده به گوسفند علف به چوجه دانده با اوکم هر روز کارم همی است فرماندهی ام کاری قیین است
میپزد آچم نانی به مزه، میپزد آچم نانی به جزه. به یکی نانی آچم دیگر، رو یکی نانی آچم دیگر. کنجتی بریان در روی نان است، نانکی آچم راحتی جان است. مادر گفتا شکرانه، دخترکم کلان شد. در بچین خانه به معیاری رسان شد. خانه ها را میره بد، دیگ و طبق میشوید. به مهمانا با تعظیم خوش آمدید میگوید. پیازلی مهمان را میگیرد از پیش در، آنگه خودش میکند تازه بولد تاییدتر. طاووس خوشپری من، پرد تاجی سری من. بال و پری ترنگه، گلهاش تنگه تنگه. سفید و سرخ و زرد است، تو را که خوش را کرده است. طاووس خوشپری من، پرد تاجی سری من. آزاده ره میگردی، دست فلک میگردی. یکتا یکتا پامانی، به خانه مامانی. بر سری قلت پا نماند صحاب، قله‌ای که توست آشیانی عقاب. ای وطن مادری جانی من، جانی من جانی من، تاجیکی سانی من. زینتی سر چمن، آبی به خوابی توست. راحتی جانی من، قطره آبی توست. ای وطن مادری جانی من، جانی من جانی من، تاجیکستانی من. دوست دارم به جان خاک و آبی تو را، باد و بارانی تو آفتابی تو را. ای وطن مادری جانی من، جانی من جانی من، تاجیکستانی من. خانه مهری من، سینه پاکی توست. ریشه جانی من در دل خاکی توست. ای وطن مادری جانی من، جانی من جانی من، تاجیکستانی من.